یادت رفته یادت بیا، اینجا تقصیرا میمونه گل دیوارای کوتاه. هر حماسه بر پایان دادنش یه ماتی میخواد. خستم از بس دویدم و دور خودم چرخیدم، میدیدن دارم میگم ناموسن کمک. رسیدم رو زخمم نمک پاچیدن، تو اصل موجودای دهن بین دو پا. سکوت شدش بلندترین صدا، سکوت من شد سکوت بره ها. و اما من هنو تیغم بامه، زبونم عجب کاردی دارم. از همتون دیوونه ترم و از همتونم عاقل تر منم. دندوناشون مون تو بدن و تنم، زخمایی که وامی شد و خودم لیستشون زدم. منم ساکن محل شر و شیطونا، شنت پوش شهر سرد قصه ها. هروینا منو توی خرابه ها میبرد، خط تراشتم پگری مثل کوکاکولا میخوردم. من از کوچیکی نرو مثل کشیدم تو صورت اونایی که کشیده هاشون نکشیده های من قایم تر بودن. خستم ولی قول دادم به خودم که بازم بودو. اصلا رفاقت بعد دواها رو دوست دارم. گم شده ای که هنو رو اسب سرما سوارم. سرتو بالا بگیر پر رو باشو، نره ها تو غلاف نگو، اضافه کاری ها منو به خلا میباد. اونا با سیاست میزدن، اینا لخ میشدن، تلا تو سینه سپر میکردن. بچه آسمونیم و زمین زیر نونمونه، پاچامون آماده حراجی تو نزاش زیرمون دیلیمی بمونه. آروم باشو با آرامش بشینیم پای دیواری که قرار آوار شه، بیا با آرامش بشینیم پای فیلمی که قرار تکرار شه. آخر جاده تازه سر جاده است، علت مرگم من بگو وسطی که شدم. پروانه بودم کشتنم منو پیله شدم، همینا دلیل میشه واسه جنگیده، همینایی که برا منم دلیل. قطاری شدم کرلش جدا شده ولی هنو متوقف نشده. واسه خراب کردن بود تبع لازم نی، یه حول ریز میزونه حقیقتو میبینم نه چیزی که باب میله. این جریان متناوبه که میده حقیقت تو شه. صدام سلاس میده آتیش به صدات، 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 صدام سلاس میده آتیش به صدات. صدام